به نام حق و به یاد شهدا در ادامه کمک‌ها به قربانان جنگ که جاهوری آمدند برایشان 3,000 کمک میکنم. برگ سبز توفه‌ای در رویش است. من میدانم که به نام مینا هم افغانی آمدم و 4 تا دزد داخلی و خارجی در جیب خود زد و حتی کلاه هزاری که در پارلمان سنگ به سینه میزنه متاسفانه دروازهشان برویشان بسته است. 1,000 2,000 3,000 1,000 2,000 یم 3,000 آجان 1,000 2,000 3,000 1,000 2,000 3,000 این هم خواهرای ماست که محصل هستند. متاسفانه مشکل فیس دارن. به اینها هم برای ثبت توفیق دبیرش کمک میکنم. آینده افغانستان است. در بسیار بد شرایط درس میخوانند. مشخور محصل ده دی فیس تون زلری دی دوی سرامرستی که او غرط سواب آجان 1,000 2,000 یم 3,000 1,000 خانجان 2,000 3,000 1,000 2,000 3,000 برای ثبت توفیق درویش. خواهر ما مشکل مالی داره. متاسفانه فقیر است. مشخور مالی ستونزه لري. جمع دی حواسره ده دا 3,000 افغانی دی جمع دی پاره دی صندلی زغال سنگ کیجی 3,000 برای صندلی زغال سنگ می شود. کلان ثواب است که اگر نیم ساعت 10 دقیقه در فوقخانهشان گرم باشه. خارجان 1,000 2,000 یم 3,000 بفرمایید. خارجان شما میتونید کنید. این هم معلول است، معیوب است، میدونید فقیر هستن. 1,000 2,000 3,000 چیزی که عیان است حاجت به بیان نیست. هموطنان عزیز ما که $100 $200 $300 روان میکنیم، قطره قطره جمع میکنیم، کمک میکنیم. بزرگترین ثواب است چون پول شما میرسد به افرادش. میلیون‌ها دلار آمد اما در جیب 4 تا دزد داخلی و خارجی متاسفانه رفتن. هیچ کدامشان حساب ندادن که اینقدر پول ما گرفتیم، اینقدر ما کمک کردیم. 1,000 2,000 یم 3,000 برگ ثبت توفیق درویش 3,000 افغانی دیر منه. سلام. دفتر خود دفتر وکالت در 5 هستیم. خواهر ما شوهرش در اینجا کار میکرد در پارلمان. متاسفانه قربانی یک حمله تاریخ در همین علاقه پارلمان شد. امروز متاسفانه کسی ندارند که به اینها کمک کنند و درآمدی داشته باشند. من از پول شما وطن دوستان در ادامه 4,000 افغانی کمک میکنم. زموش خور دی یو شهید بازمانده ده چی وارث ده چی دیده میره دلته کار کول بیا دلته په یو انتحاري حمله کې قربانی شو و اوس دوی هیڅوک نه لري. ژمی دی هوا سړه ده. دا 3,000 افغاني کیږي چې د ژمي دپاره حداقل د صندلي زغال پیسې شي. پول زغال صندلي می شود. این کلان ثواب است. از شعارهای کلان دادن یک قدم عمل کردن بهتر است. خارجان 1,000 2,000 3,000 یم 4,000 بخیر. پیش دروازه پارلمان هستیم. یک در ادامه کمک ها به قربانان جنگی که در جاهوری و ازگان خاص و مالستان شده بود. کمک ها رو شروع کردیم. تو هموطن ما کمک روان کرده بودن. $1,000 روان کرده بود، $500 روان کرده بود. مسلم این پیسا کم است. ما از دیگر هموطنان کمک روان کرده بود و اختیار به من گذاشته بود به اینها کمک میکنیم چون اینها واقعا نیست. 2-3 هفته پیش در یک ختم بودیم. یکی از هموطنانی که از استرالیا آمده بود و من گفت که باشه 2-3 روز بعد از اینکه جنگ شروع شد در ولسوالی جاهوری و مالستان تنها در استرالیا $50,000 استرالیایی در 3 روز جمع کردیم. ما اتحادیه ما جمع کرد و قرار شد که جمع کمک ها را ادامه بدهند. من آمدم طرف افغانستان. گفتن در 3 روز ما $50,000 برای اینا و به نام اینها اتحادیه ما جمع کرد. اما من مطمئن هستم که $50,000 اینا رنگش هم نمیبینن. در جیب 4 تا دزدی که در اینجا حواله می شود در جیب آنها می. متاسفانه به نام معلولین، شهدا، بازماندای شهدا، قربانیان جنگ چی در شمال افغانستان، چی در جنوب، چی در مرکز، چی در شرق، چی در غرب، از 37 قومی که است افرادی که زخمی می شوند، قربانی می شوند، از بین می روند. به نام اینها افغانای مهاجر ما بخصوص که احساسات پاک دارن از هر قوم، مذهب و زبان پول جمع میکنن، روان میکنن. اما ما یک روز ندیدیم که واقعا این پولی که آمده به اینها رسیده باشه و اینها را نشان بده.
در زمانی که جاغوری مورد حمله قرار گرفت و مالستان در 2-3 ولسوالی غزنی جنگ شروع شد، تعداد از وکلای هزاره رهبرانشان نخبگانشان سینه خود چاک کردند، در مطبوعات، در رسانه ها، در پارلمان چیغ و داد زدند. اما من همه وکلا را دیدم که اینها با مو وزیر دفاع طالب نکای پوش میگفت که قوم ما رو میکشه، وزیر داخله را که میگفت اینها قوم ما رو میکشه. من دیدم با اونها آغوش در آغوش روبوسی میکردن و کشی میکردن و پلیس جرگه افغانستان تقدیرنامه و همی وزیر دفاع، وزیر داخله، رئیس امنیت که هزارها بخصوص اینا را قاتلین قوم خود میدانستند، پشتونا و تاجیکا و ازبکا این چیز. پارلمان افغانستان به اینا تقدیرنامه داد. این همی وکلا یک صدای خود نکشید، صدایی که ما میکشیم صدا را خاموش میکنیم. هموطنان عزیز، شما به هر کسی که پول روان میکنین، به هر عنوانی که روان میکنین، امیدوار هستم که تعقیب کنین، حساب بگیرین که پول رسید نرسید، پول داده شد نداده شد. گران یادوالو دویدی جگر قربانی ده او پزانگری توگه روزگار جاغوری و مالستان بعد مرا به جگر خلق قربانی کیشی طول بیگناه که اگر طالب وجل کیجی، که اگر دایش وجل کیجی، که اگر افغان و عسکر و پلیس وجل کیجی، نه دوی داینوغین زویده، نه دی آخونزاده و البغدادی زویده، نه دی ترامپ، نه دی آیسای دی مشر زویده، نه دی سپای پاسداران دی مشر زویده. طالبان دایش در خپل خلکو چې د لاس ورکوي په قصه و غوسه کېدل، نه دی افغانستان حکومت عینوغین دی دوی په قصه و غوسه کېدل. هغه مرهم چې تاسې لیږئ، زه په امانتداري پرته له تعصب مذهبي، قومي، ژبني هغه بېوزلو خلکو ته ویشو ورکوو. هموطنان عزیز، بر اساس یک ویدیو قضاوت نکنید. در قلب ما هیچ فرق بین یک زخمی نیست، دینش، مذهبش، مسلمان است نیست، شیعه است، سنی است، از شیعه اسماعیلی است، جعفری است، نمیدونم سنی حنفی است، مالکی، شافعی، حنبلی، یا افغان است، پاکستانی است، ایرانی است، آمریکایی است، آفریقایی است. هر انسانی که زخمی باشد مخلوق خداوند است و خلیفه خداوند روی زمین است. وظیفه انسانیت و اسلامیت است که یک ذره مرهم روی زخمش بگذاریم، بدون که از دینش، از مذهبش، از قومش، از زبانش، از تنظیمش، از منطقهش، از کشورش و از نژادش سوال کنیم. این الفبای انسانیت است که من به یک عقیده دارم، به دستوری همان دینی که من از آن پیروی میکنم، همان خدایی که من میشناسم، چون اینا مخلوق همان خدایی است که من پرستش میکنم. بنابراین نمیتوانم با خلفای خدای خود، با مخلوق خدای خود من با تعصب برخورد کنم. دوی سر دره زرافانی مرسته کو خاجان 1000 2000 3000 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 برادر جان 1000 2000 3000 1000 برادر عزیز 2000 3000. هزاران خصوص هزارهای مهاجر احساس پاک دارم در خارج از کشور. وقتی که از قومش کسی زخمی می شود، شهید می شود، دست به جیب می شود، روان اما 1% به مستحق افراد قومش نمی رسد. وکلایشان که ببینی لند کروزر داره، وکلای هزاره، رهبرایشان، جنرالایشان، والیایشان، ولسوالیشان، روشن فکرانشان که ببینید لند کروزر دارن، زندگی مجلل دارن و لوکس دارن، اما سنگ اینا رو به سینه میزنن. چرا سنگ اینا رو به سینه میزنن؟ به خاطری که دقیقاً از اینها به عنوان وسیله تجارت، وسیله مقام، وسیله رسیدن به جیب و چوکی استفاده میکنن. اما یک تعداد هزاراست که یک اقلیت هزاراست که فرق بین منافق و صادق، خائن و خادم نمیکنن. هزاری که با کاخ و قصر و لند کروزر و وکلا و وزرا و جنرالایشان است، اما هزارایی است که جوالیست، نان خشک ندارند و در غار زندگی میکنند. اما 70% متاسفانه همین هزارها دست اونا را میبوسند. این بزرگترین فاجعه سیاسی تاریخ افغانستان است. نه تنها هزارها پشتونها متاسفانه دی یک تعداد دی جهالت و تعصب غرق است، تاجیک‌ها هم، ازبک‌ها هم و دیگر یک تعداد افراد دیگر که باعث فاجعه سیاسی در کشور است. تشکر، ډیر مننه.